به من نگاه کن. مگه من چی کارت کردم؟ تو بچگی مادرم ازم گرفتی. تو تمام عمرم حسرت کشیدم. هر چی که راجبت فکر میکردم اشتباه فکر میکردم. تو تمام عمرم خودم رو سرزنش کردم. همش دنبال خوشبختی دویدم ولی هیچ وقت بهش نرسیدم. فقط به خاطر تو. بعدشم که جانان وارد زندگیم شد، فقط کنار جانان احساس میکردم زنده‌ام. دریغ از این که بدونم تو هیچ وقت خوشبختی رو تو زندگی من تاب نمیاری. تو حتی اونم ازم گرفتی. و حالا جای من دیگه اینجا نیست. رحیم، این وقت شب کجا میخوای بری؟ نمیدونم پدر. رحیم یه لحظه صبر کن پسرم. راستی خیلی خوشحالم که شنیدم الان با اسکندر دوست شدی. فهمیدم که اسکندر خیلی میاد خونتون. راستش نمیدونستم تو خبر نداری. شاید جانان داره بهت دروغ میگه. خونتون تو همین کوچه است. نمیدونستم اگه از اینجا رد شم ناراحت میشی. از اینجا رد شدن که ممنونیست هست. ببین رحیم، اتفاقات گذشته رو فراموش کن. من میخوام باهات دوست باشم، میفهمی؟ آره، زن شاید یه جوری ازدواج کنه اما عشق اولشو هیچ وقت فراموش نمیکنه. اسکندر عشق اول جانان بود. نامزدیشون سر یه دعوای کوچیک به هم خورد. عشق اینجوری تموم نمیشه. رحیم، من همه شماره هایی که بهم دادی رو چک کردم. یکی از اونا شماره اسکندره. اونا علیهمون توطئه میکنن. خاله داره همه این کارا رو میکنه به خاطر اینکه بین من و تو فاصله بندازه. من ذات واقعی تو رو شناختم و از همه کاری که کردی با خبر شدم. همش نقشه من و فریده بود تا بین شما فاصله بندازه. رحیم، هر اتفاقی افتاده تقصیر جانان نیست. اون مثل یه بچه معصوم. رحیم، تو این زن رو نمیشناسی. لطفاً اسم مادرتو روی اون نذار. خونتون تو همین راستی خیلی خوشحالم که شما عشق اولتون با اسکندر دوست شدید. رحیم، تو این زن رو نمیشناسی. عشق اول اسم مادرتو روی اون نذار. عشق اینجوری تموم نمیشه. تا بین شما فاصله رحیم، من همه شماره هایی که بهم دادی رو شماره دیدم که اسکندر همش نقشه من و فریده بود.